توی یه تور عرفانی انگار مثل مارکوپولو داریم کل دنیا رو میگردیم. توی ادامه این سفر بزرگمون بعد از اینکه به ژاپن و سیبری و مصر و هند و عرفان مرموز شرق نزدیک سر زدیم، چه سفری هم بود. آره، بعد از تجربه اکشن ترین عرفان توی آمازون و وحشی ترینش توی سیبری، این بار میخوایم شما رو ببریم به غرب وحشی. یه غرب وحشی کاملا متفاوت البته. نه هفتیرکش و گاوچران، بلکه دنیای شمنها و جادوگرای تولتک. دقیقاً. امروز قراره با هم یه شیرجه عمیق بزنیم به دنیای تولتکا و یه مفهوم فوق‌العاده قدرتمند رو واکاوی کنیم: آتش درون. منابعی که برامون فرستادی هم یه تعریف خیلی عمیق از این نیرو به ما میدن و هم 2 تکنیک کاملا عملی برای بیدار کردنش. درسته. پس مأموریت امروز ما اینه: بفهمیم این آتش چیه و چطور میتونیم شعله‌هاش رو توی وجود خودمون حس کنیم. خب بیا از اینجا شروع کنیم. وقتی میگیم آتش درون، داریم از چی حرف میزنیم؟ این فقط یه استعاره شاعرانه و قشنگ برای مثلا انگیزه و اشتیاق، یا واقعاً با یه نیروی ملموس و قابل حس طرفیم؟ این دقیقاً یعنی کلیدی ترین سوال همینه و جوابی که این منابع میدن خیلی روشنه. این آتش نه استعاره است و نه خیال، یه نیروی زنده است، واقعیه، ولی خب خاموشه. توی عمیق ترین لایه وجود ما، حتی قبل از اینکه ذهن و هویت ما شکل بگیره، داشته میسوخته. یه جور انرژی بنیادی که فقط منتظر ما بهش توجه کنیم تا بیدار بشه. پس این ایده فقط مال تولتک ها نیست، درسته؟ چون به گوش من خیلی آشنا میاد. انگار توی فرهنگای دیگه هم یه ردپایی ازش دیدم. کاملاً این یه مفهوم جهان شموله و همین موضوع اعتبارش رو خیلی بیشتر میکنه. مثلا توی متون باستانی هندو بهش میگن تاپاس. تاپاس؟ آره، تاپاس یعنی اون حرارت و گداختگی درونی که از آگاهی محض و تمرکز خیلی عمیق به وجود میاد. یا مثلا توی سنت عرفانی خودمون بهش میگفتن آذر نهان. آذر نهان؟ چه قشنگ! آره، همون فروغ ایزدی که میگن توی سینه سالک شعله میکشه. یا توی عرفان بودایی هم یه مفهومی داریم به اسم تیجس که دقیقاً به همین درخشش و فروغ درونی اشاره میکنه. یعنی اسامی متفاوته اما همه دارن به یه کیفیت اشاره میکنن، یه انرژی زنده که وقتی قیل و قال ذهن ساکت میشه خودشو نشون میده. صبر کن ببینم، گفتی این انرژی داستانهای تکراری ذهن رو میسوزونه. این یعنی چی؟ یعنی مثلا اگه من نگران یه موضوعیم و ذهنم درگیرشه، این تمرین باعث میشه دیگه بهش فکر نکنم؟ چطور همچین اتفاقی میفته؟ سوال خیلی خوبیه. سوزوندن به معنی پاک کردن حافظه یا مثلا سرکوب فکر نیست. کارکردش خیلی عمیق‌تره. ببین این آتش مثل یه کوره ذوب فلزات عمل میکنه. آها. اون داستان‌های ذهنی، اون نگرانی‌های تکراری، اون احساسات سرکوب شده، همه اینا یه بار انرژی سنگین و منجمد توی سیستم ما هستن. آتش درون میاد این انرژی‌های منجمد رو ذوب میکنه. ذوب میکنه؟ آره، اونها رو از حالت یه داستان شخصی که ما باهاش همزاد پنداری میکنیم به انرژی خام و قابل استفاده تبدیل میکنه. پس به جای اینکه انرژی من صرف نگرانی بشه، خود اون نگرانی تبدیل به سوخت میشه. دقیقاً. خودشه. این یه دگرگونیه، نه سرکوب. و نتیجه این فرایند انتقال مرکز آگاهی ماست. ما دیگه درگیر قصه های ذهن نیستیم، بلکه توی حضور خالص و بیواسطه مستقر میشیم. چه جالب! و این فقط یه تجربه ذهنی هم نیست. منابع خیلی تاکید میکنن که این آتش کاملا توی بدن حس میشه. شاید شما هم تجربه کرده باشید. یه گرمای ناگهانی که از ستون فقرات بالا میره، یا یه لرزش ظریف توی بدن، یا حس یه جریان عمودی انرژی. اینا نمودارهای فیزیکی بیدار شدن این آتشه. این که میگی در سطح بدنی هم حس میشه، بهترین پله است برای رفتن سراغ بخش عملی ماجرا.
چون منابع دقیقاً 2 تا تمرین دادن که کارشون همینه، این حس‌های فیزیکی رو توی بدن بیدار کنن. راستش رو بخوای وقتی توی منابع خوندم که فقط با تمرکز روی شست پا میشه همچین فرایندی رو شروع کرد، اولش یه کمی شک داشتم. به نظر خیلی ساده میاد. راز این سادگی چیه؟ راز سادگیش توی اینه که بدن ما یه سیستم هوشمند و به هم پیوسته است. گاهی فقط کافیه کلید درست رو بزنیم تا کل سیستم فعال بشه. این تمرینا همون کلیدها هستن. خب پس بریم سراغ اولین کلید که خیلی هم ملموسه، مدار اتصال به زمین. قدم اول اینه که راحت بشینید روی صندلی یا روی زمین و تمام توجهتون رو بیارید روی شست پای راست. و اینجا یه نکته کلیدی هست که منابع روش خیلی تاکید میکنن. نباید زور بزنید یا سعی کنید چیزی رو به زور حس کنید. درسته. فقط توجهتون رو اونجا بذارید. مثل اینکه یه چراغ قوه رو روی اون نقطه انداختید. حتی اگه اولش هیچی حس نکنید. همین عمل توجه خالص خود شروع فراینده. مقاومت نکنید و انتظار خاصی هم نداشته باشید. دقیقاً. پس بدون زور زدن فقط توجه میکنید. بعد که توجه مستقر شد، تصور میکنید یه گرما، یه نبض یا یه انرژی از اون نقطه شروع به حرکت میکنه و خیلی آروم، فقط با قدرت توجه اون رو مثل یه مایع گرم به سمت لگن هدایت میکنه. این مرحله انتقال به لگن فوق‌العاده مهمه. منابع میگن این مرحله مثل باز کردن یه دریچه تخلیه عمل میکنه. یه درین. یه تخلیه کننده؟ هستگی‌های راکت رو از سیستم شما خالی میکنه و فضا رو برای جریان انرژی تازه و تمیز باز میکنه. مثل اینه که قبل از اینکه پاپ وان رو با آب تمیز پر کنید، اول درپوش رو برمی‌دارید تا آب کثیف قبلی خالی بشه. چه تشبیه خوبی. پس اول تخلیه. بعد از اینکه انرژی به لگن رسید، اون رو به شست پای چپ منتقل می‌کنید. یه چرخه کامل از راست به چپ. و این چرخه رو 5 بار تکرار می‌کنید. کلیدش صبر و حرکت دادن انرژی فقط با آگاهیه، نه با انقباض عضلات. درسته. و بعد از چند بار تمرین این دیگه یه تصور نیست. شما واقعاً جریان انرژی رو حس می‌کنید. بسیار خوب. پس با تکنیک اول انگار سیستم رو از پارازیت خالی و به زمین متصل می‌کنیم. این منطقیه. چون قبل از اینکه بخوایم یه انرژی جدید وارد کنیم، اول باید فضای کافی براش باز کنیم. حالا تکنیک دوم چطور این فضا رو پر میکنه؟ تکنیک دوم اسمش هست مدار اتصال به آسمان و دقیقاً همین کار رو میکنه. این بار بعد از اینکه راحت نشستید، تصور میکنید یه نقطه انرژی درخشان مثل یه شهاب سنگ کوچیک یا یه قطره نور چند سانتیمتر بالای تاج سر شما معلقه. پس این بار منبع انرژی از بالاست. بله. و شما با توجهتون این انرژی رو از تاج سر به درون بدن میکشید و به سمت چاکرای سوم یعنی ناحیه شکم یک کمی بالاتر از ناف هدایت میکنید. این ناحیه توی سنت تولتالک ها مرکز قدرت شخصیه. بعدش چی؟ آیا همینجا تموم میشه؟ نه، اینجا یه چرخه کاملتر و قدرمندتر شکل میگیره. انرژی از تاج سر مستقیما به چاکرای ریشه یعنی پایین ترین نقطه ستون فقرات میره و بعد از اونجا دوباره به چاکرای سوم توی ناحیه شکم برمیگرده. آها، پس یه مثلث انرژی توی تنه شکل میگیره. دقیقاً. تاج سر، ریشه و مرکز شکم. این چرخه رو هم 5 بار با آرامش و تمرکز تکرار میکنید. اینجاست که دیگه واقعا ذهنم درگیر شد. چون منابع این 2 تا تمرین به ظاهر ساده رو از 2 تا زاویه کاملا متفاوت بررسی کردن. علم عصب شناسی مدرن و سنت‌های باستانی انرژی محور. و نکته شگفت‌انگیز اینه که این 2 دیدگاه انگار دارن یه داستان واحد رو با 2 زبان مختلف تعریف میکنن. دقیقاً. اما قبل از اینکه وارد تحلیل بشیم، باید این نکته مهم رو بگیم که تحلیل نوروساینس که توی منابع شما اومده، تحلیل شخصی متخصصه و نباید به عنوان یه سند قطعی علمی که مثلا توی ژورنال‌های معتبر چاپ شده بهش نگاه کرد. این یه دیدگاهه برای درک بهتر مکانیزم‌های احتمالی پشت این تجربیات. نکته مهمیه. پس با این توضیح اول بریم سراغ دیدگاه باستانی و انرژی محور. این سنت‌ها این 2 تا مدار رو چطور توضیح میدن؟
از دیدگاه انرژی محور همه چیز خیلی سرراسته. تکنیک اول یعنی مدار پاها کانال‌های انرژی تحتانی بدن که بهشون نادی میگن رو پاکسازی میکنه. کار اصلیش اینه که ما رو به زمین متصل میکنه که توی عرفان بهش میگن گراندینگ. همون زمینی شدن. آره، انرژی‌های اضافی، استرس‌ها و انرژی‌های منفی رو به زمین تخلیه میکنه و به ما ثبات میده. مثل سیم ارف توی وسایل الکتریکی که الکتریسیته اضافی رو به زمین منتقل میکنه. بهترین مثاله. و تکنیک دوم یعنی مدار تاج سر برعکسه. اون انرژی آسمانی، لطیف یا کیهانی رو وارد بدن میکنه و چاکراها یعنی مراکز اصلی انرژی بدن رو فعال و هماهنگ میکنه. خب در واقع یک پارچگی بین انرژی زمین و آسمان توی وجود ما برقرار میکنه. نمال باستانی این اتصال کامل همون ستاره ششپر یا دو مثلث در همه. مثلث رو به پایین نماد انرژی زمینی و مؤنث و مثلث رو به بالا نماد انرژی آسمانی و مذکره. بدن ما میشه محل تلاقی این دو نیرو. خیلی قدرتمنده. خب حالا بریم سراغ بخش هیجان انگیزتر. چطور میشه همین فرایند رو با زبان علم عصب شناسی توضیح داد؟ وقتی کسی میگه گرما توی شست و پام حس میکنم، واقعا توی مغز و سیستم عصبیش چه اتفاقی داره میفته؟ از دیدگاه نوروساینس این فرایند کاملا قابل تبیینه. تکنیک اول که روی پاها تمرکز داره، با تحریک پایانه‌های عصبی بسیار زیاد و حساسی که توی کف پا وجود داره، مستقیما سیستم عصبی پاراسیمپاتیک رو فعال میکنه. صبر کن، پاراسیمپاتیک همون سیستم استراحت و هضم بود، درسته؟ مخالف سیستم جنگ و گریز؟ دقیقاً، سیستم پاراسیمپاتیک مسئول آرامش، بازیابی و ترمیم بدنه. وقتی فعال میشه، بدن تولید هورمون استرس یعنی کورتیزول رو به شدت کاهش میده و در مقابل ترشح هورمون‌های حال خوب مثل سروتونین و دوپامین رو افزایش میده. عجب. اون حس آرامش، سبکی و امنیتی که بعد از تمرین اول به آدم دست میده، یه پایه فیزیولوژیک کاملا واقعیه. این جادو نیست، بیوشیمیه. این فوق‌العاده است. پس وقتی یه عارف باستانی از پاکسازی نادی‌ها و اتصال به زمین حرف می‌زده، در واقع داشته یه تجربه کاملا فیزیولوژیک رو با زبان زمان خودش توصیف می‌کرده. خودشه. یعنی فعال شدن سیستم پاراسیمپاتیک و پایین اومدن استرس. انگار دو زبان مختلف برای توصیف یه حقیقت واحد. دقیقاً همینطوره. اونها تجربه رو توصیف می‌کردن و علم امروز داره مکانیزم رو توضیح میده. و در مورد تکنیک دوم یعنی تمرکز روی محور ستون فقرات و تاج سر، تحقیقات نشون میده که این نوع تمرکز باعث افزایش هماهنگی بین دو نیمکره مغز میشه. آها. امواج مغزی از حالت بتا یعنی حالت بیداری و تحلیل به حالت آلفا و تتا که حالت آرامش عمیق و خلاقیت تغییر میکنن. اون حالت حضور، شفافیت ذهنی و حس یکپارچگی که بعد از تمرین دوم حس میشه، نتیجه مستقیم این هماهنگی مغزیه. پس میشه گفت تکنیک اول بدن رو آروم میکنه و تکنیک دوم ذهن رو متمرکز و یکپارچه میکنه. 100%. توی یک کلام، تکنیک اول برای ایجاد و حس کردن انرژی و اتصال به زمینه. تکنیک دوم برای عمیق کردن و به چرخش درآوردن اون انرژیه. یکی فونداسیون رو میریزه، دومی ساختمون رو روش بنا میکنه. این دوتا مکمل هم هستن. خب این ما رو میرسونه به آخرین قطعه این پازل. ما یه آتش درون داریم که انرژی خامه و منابع خیلی زیاد هم روی کلمه قصد یا اینتنت تاکید میکنن. آیا این دوتا یکی هستن یا با دوتا نیروی متفاوت روبرو هستیم؟ اونها دو روی یه سکن. از یه ریشه واحد میان اما عملکردشون متفاوته. آتش درون خود انرژی خام سوخت موتور، همون جریان، گرما و نیروی زنده‌ای که توی ما جاریه و گاهی حتی خود به خود مثلا توی لحظات خلاقیت یا عشق فعال میشه. این انرژی به خودی خود جهت خاصی نداره. پس قصد چطور وارد این معادله میشه؟ قصد نیروی هدایت کننده همون آتشه. مثل دستفرمانی که اون انرژی خام رو به یه مسیر مشخص هدایت میکنه تا یه اثر معین توی دنیای درون یا بیرون ایجاد کنه.
فکر کن آتش درون الکتریسیته جاری توی سیم‌های یه ساختمونه. خب، این الکتریسیته پتانسیل انجام هر کاری رو داره. قصد یعنی شما تصمیم میگیری کلید برق لامپ مطالعه رو بزنی، نه کلید یخچال یا تلویزیون. شما به اون انرژی بی جهت یه جهت مشخص و یه هدف معین میدید. میتونی یه مثال ملموس‌تر بزنی؟ حتماً. فرض کنید آتش درون توی بدن شما جریان پیدا کرده و شما یه حس گرما و سرخوشی دارید. این خود آتشه. اما وقتی شما با قصد آگاهانه اون آتش رو به دستهای خودتون هدایت می کنید تا درد شانه یه نفر رو تسکین بدید یا اون رو به ذهنتون هدایت می کنید تا روی حل یه مسئله پیچیده متمرکز بشید، اونجاست که این دوتا نیرو با هم یکی میشن و جادو اتفاق میفته. پس بدون قصد، آتش فقط یه حس درونیه. بدون آتش، قصد فقط یه آرزوی خالیه. باید هر دو با هم باشن. دقیقاً. وقتی ذهن ساکت میشه و از حالت تحلیلگر و قصه‌گو خارج میشه، این دو عملاً تبدیل به یه واحد عملیاتی میشن. آتش، سوخته و قصد، شعله‌ور کردن و متمرکز کردن اون سوخته برای رسیدن به یه هدفه. پس توی این کاوش عمیق دیدیم که آتش درون یه مفهوم خیالی نیست، بلکه یه انرژی واقعی و جهان شموله که توی سنت‌های مختلف شناخته شده. یاد گرفتیم که با تکنیک‌های ساده و عملی مثل مدار زمین و آسمان میتونیم اون رو توی بدن خودمون حس و هدایت کنیم. درسته. فهمیدیم که این تمرین‌ها هم از نگاه عرفان انرژی محور و هم از نگاه علم عصب شناسی کاملاً قابل توضیح هستند و در واقع دو روی یک سکه‌اند. و در نهایت کلید ماجرا توی یکی کردن این انرژی خام با آگاهی متمرکز ما، یعنی قصد نهفته است. و به عنوان فکر نهایی برای شما که همراه ما بودید، این منابع از اتصال انرژی زمین از طریق پاها و انرژی آسمان از طریق تاج سر صحبت میکنن. ما توی زندگی روزمره روی کف‌های بتونی راه میریم، کفشایی با کف پلاستیکی میپوشیم و ساعتها به صفحات نمایش دیجیتال خیره میشیم. متاسفانه همینطوره. ما به معنای واقعی کلمه خودمون رو از این دو منبع انرژی بنیادی عایق کردیم. سوال اینه چه یک کار کوچیک و آگاهانه‌ای میتونید همین هفته انجام بدید تا دوباره این اتصال رو برقرار کنید؟ شاید 5 دقیقه پابرهنه راه رفتن روی چمن یا خاک، شاید چند لحظه ایستادن زیر آسمان باز توی شب و واقعاً حس کردن فضا و خلأ بالای سرتون. کارهای خیلی ساده ولی عمیق. دقیقاً. چه اتفاقی میفته اگه با بدن خودتون نه فقط مثل یه ماشین فیزیکی، بلکه به عنوان یه پل زنده بین خاکی که روش راه میرید و آسمان بیکران بالای سرتون رفتار کنید؟